نیروهای امنیتی عراق در شهرهای رمادی و فلوجه به خانه‌های 5 نفر از رهبران قبیله‌های انقلابی یک حرکت ضد حکومتی در کشور حمله هوایی کردند. 3 ماه باز است که نیروهای عراق علیه جنگجویان شریک القاعده در این شهرها مبارزه می‌برند. حکومت‌های آمریکا و بریتانیا و ژاپن به افغانستان وعده دادند که تا چند سال آینده برای بنیاد شاهراه، نیروگاه و دیگر زیر بنیادهای مهم در این کشور کمک میکنند. کمک‌های مالی به بازگشت از طریق بانک آسیای رشد به افغانستان داده خواهد شد و همین بانک در کابل اعلام کرد که طرح‌های اولین از همین حساب تا پایان سال 2017 اجرا میشوند. در جمهوری بلاروس رأیدیҳии پشکی برای انتخاب نمایندگان مجلس‌های محلی و یا سویت‌ها شروع شد. از جمله بعد دانشجویان دانشگاه دولتی صنعت و فرهنگ در بلاروس که در رأیدیҳی شرکت کردند روز استراحت و دیگر امتیازها دادند. سازمان‌های حامی حقوق میگویند که مقامات بلاروس با رأیدیҳii پشکی در انتخابات تقلب میکنند. در گرجستان ساکنان کوچه اساتیانی در شهر تفلیس علیه بریدن درختها در یکی از باغ‌های اطراف تظاهرات کرده و پیش راه ماشین‌های ساختمانی را بستند. در این محل باید خانه‌های بلند ساخته شوند، ولی ساکنان تفلیس میگویند که با این طرح محیط زیست شهر آلوده خواهد شد. در قرقیزستان دانشگاه آسیای مرکزی در شهر بیشکک و کتابخانه شهر اوش معرکه کۆمک به کتابخانه‌های روستاها را آغاز بخشیدند. هر دو مؤسسه به چندی از کتابخانه‌های محلی 4000 دانه کتاب تقسیم کردند. در شهر مینسک پایتخت جمهوری بلاروس دانشگاه دولتی اینفورماتیکا و رادیو الکترونیکا، نمایشگاه کامپیوترهای قدیمی و دیگر ابزار الکترونی سالهای 1980 و 90 را برگزار کردند. در نمایشگاه 100 نوع این ابزار از جمله بازی‌های قدیمی ویدیویی در معرض تماشا گذاشته شده است. اکثر اکسپونات‌های نمایشگاه از کلکس خصوصی یک دانشجوی همین دانشگاه بوده است.